یک نعمت بی‌نهایت بزرگ و بی‌بهایی را نصیب گردان که صحابی پیامبر شده است. همین عمرو ابن عباسه سلمی روایت می‌کند. حدیث در صحیح امام مسلم، صحیح ترین کتاب در قطار صحیح بخاری درج شده. میگه دخلت علی النبی صلی الله علیه و سلم به مکه. هنوز زمانهایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در مکه مکرمه زندگی میکرد، روز میگه نزدش اومد. نزدش در آمد و میگه گفتم ما انت، تو چی کس هستی؟ تو چی کس هستی؟ ولی امروز متاسفانه بعضی معاندین و بعضی بدخواه و بدگوهای داریم که دعوا میکنن این پیامبر عربی، این پیامبر بنی بشری، این رحمت عالمی های، این همین عمرو ابن عباسه هم از عربی. ببینه نمیدونه اومده که تو چی کس هستی؟ میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم. حضرت گفت انا نبی، من پیغمبرم. نمیفهمه پیغمبرش چی گفتنی گپه. این امروز کودکان هم اگر بپرسی که همین پیغمبر چی کس هم میگن، نبی چی کس هم میگن، کودکان میدونن. از کجا میدونن؟ شنیدن، از پدر و مادرها شنیدن، از اماما شنیدن، از علما شنیدن، از کلانسولا شنیدن. اوقع بیچاره شنیدگی نیست در حیاتش. در عرب اصلا نبی و ایتاری گپا نبود. گفت وما نبی، پیغمبر چیه؟ پیغمبرش چی گفتنی گپه؟ الله اکبر. شکرگزاری کنیم نعمت پروردگار که این رسول بزرگ برای ما و شما را پیشوا کرده است. با خدا قسم اگر تا آخر حیات اگر شکرگزاری کنیم، ای هزار یک شکر را انجام دادن نمیتونیم. اینا ببینید، طعنه‌زنی نکنه پیامبر عربی. قسم به الله رسول الله صلی الله علیه و سلم در حق عجمی‌ها سخنی را گفته است که در حق عربو نگفته است. حضرت گفت لو کان العلم معلقا بثریا لناله رجال من ابناء فارس. اگر همین علم در ثریا اویزون کنند در بلندترین ستاره، بعضی ای فرزندای فارس میرسن همون را میگیرن. در روایت ایمان اومده که حتی اگر ایمان هم میگه در همونجا اویزون کنند فرزندای فارس میگیرنش. عیب نیست که حالی را ما دعوا کنیم که این پیامبر عربی بده، پیامبر عربا بده. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. الله عزوجل گفت که ای حبیبی من، ترا من برای رحمت عالمیان مبعوث کردگیم. چند بد بشکست احمد در جهان، تا کیا ربگوی گشتن امتان. گر نبودی کوششی احمد تو هم میپرستیدی چه اجدادت سنم. به قدر این نعمت نمیرسی که اگر سعی تلاش رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیشد، چی عجم و چی عرب همو بت پرست و مشرک میموندن. پیغمبرش چیه گفت؟ حضرت گفت ارسلنی الله، مرا خداوند مبعوث کرده است، فرستاده است از برای بنی بشر مردم تعلیم بتم، مردم با خدا آشنا کنم، مردم از حلال و حرام آگاه کنم، راه حقیقت، راه نجات براشون نشان بتم. الله با سوالش کرد و بی ای شیء ارسلک، همون رسالت و وظیفه و مسئولیت اساسی تو برای دعوت مردم چی هست؟ در کدام جودا مردم دعوت میکنی؟ حضرت گفت ارسلنی بصلة الارحام و کسر الاوثان و ان یوحد الله لا یشرک به شیئا. همین سه چیز در نوبت اول من مأمور به رساندن سه چیزم. اولا مردم دعوت کنم که صله رحم قطع نکنم. بعدا بت‌ها را بشکنم، مردم از بتپرستی از غیر پروردگار عبادت کردن باز بدارم. و نهایت مردم به موحدی دعوت کنم که غیر الله ذوالجلال کسی و چیزی را عبادت نکنند. میشیه من، رسالت من عبارت از همین سه چیز است. سبحان الله. دون عبدالرؤوف در صحبت تاکید کرد، گفت که در شب قدر تمام گناه ها آمرزیده می شود مگر گناه سه طایفه. گوش کرده؟ خشاب حالی کسی که گوش میکنه. او یک محفل ده، یک حافظ بوده است، صادق خان حافظ میگفتیم بسیار مشهور بوده است. حافظی میری بوده در هم اموراتی بخور. او شاقی سمرقند هم میخونه بود میکنه. بعد این بین قوم یک کس میگه حضرت همون اوشاقه نگرفتیده. او خب میگه همولی خوندمش کو. حالی هم اوشاق
نباشه توزه کیف کردیم آن همین طریق بشکنیش هیچی معنی نداره با خدا. ایرا ببینید یکی از همون سه طایفه که حتی در شب قدری که فضیلت درجهش از 1000 محتاط عبادت بالاتر است، آن همین قاطع رحیم است. شخصی که سینه رحیم قطع میکنه، شخصی که رابطه را به خویش تبرو و پیونداش میبره. در جامعه چقدر برادرایی داریم که به همدیگر قهری اند، چقدر همسایه‌ای هستند که به همدیگر قهری اند. اینا میگه که خدای تعالی او را عقل فراست نداده است. او قوم چی درد رسیده، دیگر همسایه و خویش تبرو را چی درد رسیده. او نمیاره بشنونه شو که همین روزه گرفتن تو چی فایده داره، این قیام شب‌های تو چی فایده و منفعت داره که با برادر خودت قهری. حلال نیست برای مسلمان با یک مسلمان دیگر ای 3 روز زیاد قهری کردن. اوی برادر تا صله رحم در اینجا حدیث متفق علیه است. بخاری و مسلم روایت میکنن از مادر مو بی عایشه رضی الله تعالی عنها میگه پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم تاکید کرد، گفت الرحم معلقه بالعرش. انا رحم صله رحم در عرش پروردگار اویزون است. اینا میچخله که قندیل در بالای سقف اویزون است، همین خیلی در عرش پروردگار اویزون است. تقول من وصلنی وصله الله تعالی و من قطعنی قطع الله تعالی. میگه دائم دعا و نداش همین است. هر کسی که مرا وصل کرد، هر کسی که نام صله رحم رعایت کرد، خداوند رابطه‌اش با او بنده هرگز قطع نمیکنه، همیشه در وصل است، همیشه از رحمت از نعمت پروردگار برخوردار است. اما کسی اگر رابطه را با من قطع کرد، خداوند میگه از او بنده رحمتش قطع میکنه. از برای خدا از خدا بترسید. برادر ای، همسایه ای، مسلمان ای با رابطه را رعایت کنید. خیش اولی همین بعضی خیش تبروی هستن، همین 6 تن خیستن ای خیش تبروی خچون می نولن. عیب نیست است از برای خدا. عیب ای باور کنید. ده اکاو در آن محله که ما زندگی میکردیم با هم دیگر قهری. در ماه شریف رمضان یک شب تا افطار بده، یک برادرش افطار کرده است و من تاکید کردم که هنوز قشتی دارونن در خونه. اکنه اومد از خونه بودن و یا شیخ بد خدا رحمتش کنه، بسیار شیخ متبرک بود. همون شیخ گفتم شیخ بخیر، اما آدم مریضی تا برای مریض بیارده خطی دودرش قشتی کنه. ایجاش دست با ابو حضرت ها گفت عجب کاری وزمینم نفرمیده. این خونه آباد بسیار قیصر ای، بسیار تری یک روی یا لوای نیکی اکی شما که گفته زغبتونه در زمینه میمونو میرم. رفت نیم ساعت او گواریتش کرده، خونه فرزندی پدرش نمونده در ماه شریف رمضان که ما ای بحری او گذاشتم و در مردش نمیرم و در مردم نیویم. ای باشه این مسلمانی و چیشی ترسم نرسی به کعبه اعرابی که این ره که تو میروی به ترکستان است. این رای تو انتخاب کرده، این رای حقیقت نیست. بچه تو طرف شمال رفته سی اگه جدا کعبه میرسی، آخرش ای التایست که کرای میبروی هیچ وقت حجاز نمیشه. این رای حجاز نیست. ببین ارسلنی بصلة الارحام، خداوند امرم کرده است که صله رحم در بین بنده های خدا همیشه باید باشه، وصل باشه. و کسر الاوثان، شکستن بتها. همین هر چیزی که مانع عبادت خدا میشود، هر چیزی که بنده را از خدا دور میکنه، به یقین بدونه که او بت شد. خوب دنیا باشه، خوب وظیفه و منصب باشه، هر کسی باشه، همین سبب منع تا از خدا و از عبادت پروردگار شد، بفهم که همون بتی تا ای. اوی پیامبری بت شکن ای، پیامبری بت شکن ای. این حضرت به دست مبارک خودش فقط در داخل کعبه 360 بت شکست که ما و شما صمد شناس شدیم، خدا شناس شدیم. امروز شکرگزاری نعمت پروردگار را میکنیم. وقتی بت پرستو را میبینیم در پیش یک بت که خودش خودش شفاعت کرده نمیتونه، پرنده ها میان در بالای سرش نجاست میکنن، وقتی میبینیم سجده میکنن، ما خدا را شکرگزاری میکنیم که الحمدلله ما مسلمان هستیم، ما از همین عقیده های باطله دور هستیم. سببش هم محمد صلی الله علیه و سلم. حضرت شیخ عطار قصه میکنن، میگه یافتن آن بت که نامش بود لات، لشکر محمود اندر سومنات. سلطان محمود غزنوی 17 مراتب به هندوستان لشکر کشیده.
همه آدم هر خیلی بد نبد سبب مسلمان گشتن قاره هندوستان شده گیه. باور کنید با سبب یعنی لشکرکشی و فتوحات یعنی آدم همه قاره هندوستان امروز اینا ببینید پاکستان شد، دولت بنگلادش شد، کلگی مسلمانان در خود هندوستان هم زیاده از 100 میلیون مسلمان زندگی میکنن. یکی از سببش همین سلطان محمود غزنوی بود. میگه اما بتی هندوها را گرفتن در سومنات، اما بتی مشهور شدن. نمیدونم او شیوا به دست چی به دست که خدا خودش دادوتره. هندوان از بحر بد برخواستند، 10 رهش همسنگ زر میخواستند. هندوها میگه نماینده فرستادن که همون بت شما در چی در کاره؟ نعوذ بالله او خدای ما در بتنش به همین وزنش 10 برابر زیاد طلا میده. اگر 100 کیلو بروه 1 تن طلا تو میده. هیچ گونه شاه می نفروختش، آتش در کرد حالی سوختش. اما سر نفروور سلطان محمود امر کرد یک گلخان گیرون کردن، گفت درم بین هم گلخان پرتوینش. سرکشی گفتش نمید بایی سوخت، ضربه هست بد میبی بایستش فروخت. یا سرلشکرش پیش اومد گفت شاه اوغا همیش سوختن همیش چی فایده میدادیم شو ایسر شو بونه باید تدگم تری میتروشن اوخی میدادیم در عوضش پولی بسیار هم میگرفتیم اوخی ای بد پول خوب نیسته تیلو خوب نیسته. گفت ترسیدم که در روز شمار بر سر آن جمع گوید کردگار، آذر و محمود رو دارید گوش، زان که هست آن بد تراش این بد فروش. گفت من ای روز قیامت ترسیدم، روز شوا که خدای تعالی بگه که گوش آذر پدر حضرت ابراهیم گوش محمود بگیره هر دیشه در یک کامیرا جو کنه که او مردک بد تراش بده این بد فروش، این بد بیزنس کرده است. نگه گفت چون محمود آتش بر فروخت وانبت آتش پرستان را بسوخت، 40 من جوهر بیامد از میانش. در دوری آتش پرتوتن سوزاندنش او همه رنگی متریاش که اوری به دست دروش خولی این هندوها همورا رنگ یک سکلات کدب دیارش رنگی سیف 40 من جواهرات بریلیان در دروش به دست. او 40 من ای خچم همی 1 تن تیلو را قیمت بشوه. 40 من جوهر بیامد از میانش، خواست شد از دست حالی رایگانش. شاه گفتا لایق لات این بود، از خدای من مکافات این بود. با همون سرلشکر خیرات کرد دیده که این ناشگری چرا ای تجارت یا بد میخواهید فایده و منفعت بگیرید، بد باید در آتش سوزانده شود، انا مکافاتی پروردگار. دیدی اینا بریلیانت را جمع کرد. سبحان الله. ای رب بین بشکنم بتها که داری در وجود، کرم انم بتایی که در دل داری این مرد مسلمان میگه بشکنش. خدا را شکر میکنیم که الحمدلله در ماه شریف رمضان مسلمان و اهل مسجدن، اهل نمازن، قیام لیل دارن. خدا کنه که بعد رمضان هم فراموش نکنیم. خدا کنه که همین برامون عادت شود. مقصد 5 وقت نماز بخونیم در مسجد، روزای دوشنبه و پنجشنبه روزه بگیریم و شبها لا اقل همی 2 رکعت نماز، سنت پیامبر 8 رکعت بخونیم، لا اقل همی 2 رکعت نماز بخونیم. ان شاء الله در اون صورت پروردگار سعادت سربلندی دنیا و آخرت نصیب می‌کنه. و ان یوحد الله ولا یشرک به شیء. سوم رسالت من میگه همین است که مردم بنده‌های الله به سوی خدا دعوت کنند که در عبادت پروردگار کسی و چیزی را شریک نسازند. ما به همین افتخار میکنیم. افتخار ما مسلمان‌ها به همین است. هر چند میبینی فاسق فاجر اما میگه که الحمدلله من مسلمانم، الحمدلله خدا را یکا و یگانه میدونم، الحمدلله پیامبر صلی الله علیه و سلم پیامبری برحق میشمرم، با روز قیامت باور دارم. ان شاء الله کسی که در قلبش ایمان داره روز از روزها البته که نجات می‌یابد. البته روز میشود که حتی به دوزخی‌ها اعلان میشود اخرجوا من النار من کان فی قلبه مثقال ذره من الایمان. خارج کنه از دوزخ هر کسی را که در دلش ذره اگر از ایمان باشه، خدا را یکا و یگانه بدونه. فیخرجون خارج میکنن، میگم که سوختیان زغالک شدگیان، یلقون فی نهر الحیات او الحیات، به امر خداوند میگه در نهر حیات می اندازه شو، ایسری نو بوم می سبزن شکل صورت آدمی میگیرن و داخل جنت چون میکنن.
یسمون الجهنمیین. او جنتیایی که پیشتر در اومدن با ایو را میگفتن ایو همون جهنمیایی هستند که به رحمت پروردگار از دوزخ خارج شدن. اهل ایمان انا خیلی یک امتیازی بزرگ دارن. یک دو روزه که دیگه از ماه مونده است برادر عزیز، سعی کنید توبه کنید. گناهامون به خدا قسم از موی سر زیادتره. توبه کنیم به سوی خدا رجوع کنیم. ان شاء الله یک پروردگاری بزرگ داریم که ارحم الراحمین است. خدایی که خودش خود صفت کرده است میگه سبقت رحمتی علی غضبی. همیشه رحمتی من پیش غضب میرود. پلیدی کند گربه در جای پاک، چزیشتش نماید بپوشد به خاک. همین پشک دیده اگر یگون جدا اگر دشت کنه در او میگیره همون خاک بروش در بر میکنه که نتوه نبینن همون زیشتیاش نبینن. تو امینی از ناپسندیده ها، نترسی که بر وی فتنه دیده ها. تو پروا نداری این قدر جنایات این قدر گناه داری، وقتی تو شرم نمیداری که پروردگار از همه چیزا آگاه و واقفه، همه را میبینه، همه را میدونه. براندیش از اون بنده پرگناه که از خواجه مخفی شود چندگاه. اگر برنگردد به صدق نیاز، به زنجیر بندش بیارند باز. هم یه آدم جنایتکار اگر هر چند که بگریزه رازش نمیتن، اخیر مجبور میقفن میگیرن میارندش. با کیناوری با کسی در سیتست که از وی گزیرت بود یا گریز، او تو سر تا بسری کسی همون که اقلا همین ای پیشش گریخته بتونی، زور هم که نرسه اقلا گریخته بتونی، از غضب پروردگار کجا میگریزی؟ همین دویدری گوساله تو کهدونای کنون کرد باید عمل را حساب، نه روزی که منشور گردد کتاب. از خدا بترس امروز که امکانیت داری اصلاح کخته. گر آینه از آه گردد سیاه، شود روشن آینه دل به آه. همین پیش آینه دبره یا آه که حول میگیرن و تا نمیبینی، اما آینه دل به انمو آه روشن میشود. همون برای انمی آینه دل فعلیه، هم که توضیحش میکنه که با آب دیده نماز بخونه، خاصتا وقتی که در خونه میخونه. قرآن با خداوند قطعش گپ زده است، کلام الله هست. وقتی نماز میخونه باید تصور کنه که با پروردگار صحبت کرده است، زیرا خداوند متوجه حال شد. بترس از گناهان خود این نفس، که روز قیامت نترسی کس. پیامبر کسی را شفاعتگر است که بر جاده شرع پیغمبر است. رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی را شفاعت میگیره که پیروی رسول الله است، پند نصیحت پیغمبر حلقه کرده در گوشش کس خوندگی، دستورالعمل حیاتش قرار دادگی. ان شاء الله عجب صحبت های خوب شید، چی پند نصیحت های در این مجلس صدا داد. خدا کنه که به شنیده ها عمل کنیم. آمین. پروردگار عاقبت امورمون رو بخیر کنه. پروردگار خیر احسانات حاجی بهرام و اهل خاندانش ای جوان مردا را به درگاه بنیازش قبول کنه، در نامه اعمالش ثبت بگردونه و خداوند روح والدینشون در عالم برزخ شاد بگردونه. از عمل فرزنده و برادرایی را که در این محفل خیر شرکت دارن، پروردگار حبیب محمد صلی الله علیه و سلم بشارت داده است: من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی ماه شریف رمضان به خاطر الله با ایمان و ایقان روزه می‌دارد، گناهاش همش بخشیده می‌شود. و من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی شب‌های رمضان به قیام پاس می‌دارد، تمام گناه‌های پیشینش بخشیده می‌شود. و من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی شب قدر اگر به خاطر الله زنده دارد با طاعت عبادت، تمام گناه‌های پیشینش بخشیده می‌شود. پروردگار این بنده‌های تو هستند. اینا کسایی هستند که ماه شریف رمضان روزاش به روزه، شباش به قیام زنده داشتن، شب قدر پاس داشتن. عاجزانه دعا میکنیم گناه‌های ما قبلیمون با آمرز. پروردگار رو در امر جان و در خاندان و در دیارمون برکت نازل فرما. فردا روز قیامت از دیدار بی مثال و از شفاعت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم برخوردار و نصیب من گردون. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. آمین.